انقلاب ایران که واقع شد عزیزان من، این بزرگترین فاجعه برای مذهب ما بود. ببینید و خصوصا برای وهابیت یک بلیت بخت آزمایی بود. شما یک وقت انسان فقیری هستی، شما میری یک بلیت را میخری مثلا $5 یا $1، درسته؟ در امریکا این خیلی زیاده اتفاق میفته. بلیت را میخرن $1، یک بار میزنه این میبره $100 میلیون. چند وقت پیش $1.5 میلیارد بود بلیت بخت آزمایی. ما الحمدلله که نخریدیم اما $1.5 میلیارد یک بلیت بخت آزمایی که اگر شما بردید $1.5 میلیارد به شما میدن و میبرن بعضیا 100 میلیون، 200 میلیون، 300 میلیون، 500 میلیون دلار. خب این انقلاب ایران یک بلیت بخت آزمایی بود و انقلاب ایران ثمره مکتب اجتهاده. آقای خمینی که آمد انقلاب کرد به عنوان یک صوفی، به عنوان یک فیلسوف، به عنوان یک عارف انقلاب نکرد، به عنوان یک مرجع دینی انقلاب کرد، به عنوان نماینده مکتب اجتهاد آمد انقلاب کرد، به عنوان یک کسی که جاهل به احادیث و روایات. این الاغ، این خر آمد در دنیا این فساد و آتش را برپا کرد، در حالی که یک روایت نداشت، یک حدیث نداشت که شما انقلاب بکنید، شما دولت تشکیل بدید. یک خری به این نگفت که کجا معذرت میخوام، مردم بهش گفتن که روایات ما داریم که این کار را شما نکنید، اما خب کسی پروایش را نداشت، چون جو پیروی از روایات اهل بیت علیهم السلام نبود. روایت بی روایت او کار خودش را میکرد. متوجه هستید؟ این همه مردم که آمدن از او پیروی کردن، چون اصلا این نبود، چون کلام مرجع برای مردم حجت بود، کلام مجتهد برای مردم حجت بود. نائب امامه، نائب، مثل این که خود امام زمان علیه السلام آمده انقلاب میکنن، او گفته بیا شاه را بیاندازیم ما حکومت اسلامی تشکیل بدیم. دیگر کسی جرأت داره بگه که شما انقلاب اسلامی تشکیل، انقلاب اسلامی باطله، دولت اسلامی اصلا ما نداریم؟ کسی جرأت داره این را میگفت 40 سال پیش؟ نبود اصلا عزیزان من. انقلاب ایران که واقع شد عزیزان من، این یکی از فاجعه های انقلاب ایران برای مذهب ما خیلی زیاده. این را اصلا خودش مطالعه میخواد، خودش تحقیق میخواد، خودش ابواب سرفصل های زیادی داره. یکی از سرفصل هایش این عزیزان من که قبل از انقلاب ایران آن چیزی که نزاع بود در بین جهان امویه، نزاع شدید بین اشاعره و بین سلفیه بود. اشاعره و حنبلی ها همون سلفیه، سلفیه همون وهابی ها. این بود و این اصلا دیگر فراموش شد بعد از انقلاب ایران. یعنی شما اگر برگردید از عصر احمد ابن حنبل و بعد عصر ابن تیمیه و بعد تا عصر محمد ابن عبدالوهاب، وهابیت با شیعه کار نداشت. وهابیت طرف نزاعش، این را محققین میدانن، عوام نمیدانن. عوام فکر میکنه که وهابیت کارش تکفیر شد. نه، وهابیت کارش تکفیر بقیه امویه بود. وهابیت کارش تکفیر اشاعره بود. اشاعره که 80% 90% جماعت امویه هستن، اینا بود. از اون زمان عصر احمد بن حنبل تا انقلاب ایران، این انقلاب ایران که شد، این نزاع اصلا فراموش شد. وهابی و اشعری این چنین برادر شدن. بر علیه کی؟ بر علیه ما. این وهابیت که اصلا با ما کار نداشت. شما نگید که اینا آمدن کربلا حمله کردن. در زمانی که وهابیت آمدن، همین جد ملک سعود آمد کربلا را حمله کرد، تاراج کرد، یا آمدند اونجا نجف اشرف را اونها آمدن محاصره کردن، و اینها کار اینا غارت بود. وهابی ها اون زمان قبائل غارتگر بودن به رهبری محمد ابن عبدالوهاب و همین جد ملک عبدالعزیز. اینها کار اینا غارت کردن بود. اون مقدار که بر علیه کربلا کرده 100 برابر شد در داخل عربستان بر علیه بقیه امویه کرده. اینا میرفتن هر قبیله را تاراج میکردن، زنهایشان را میگرفتن، مردانشان را میکشتن و اونا را توبه میدادن که بیان دوباره مسلمان بشید. این بله قبور را خراب میکردن مثلا و همین کار، اینا را کاری را که در کربلا کردن، نه به عنوان اینکه اینا مثلا دشمنی خاصی با شیعه داشتن. اینها از این بیشتر، صدها مرتبه بیشتر را با امویه انجام دادن. محمد ابن عبدالوهاب کتاباش را ببینید، یک کتاب خیلی کوچک الرد علی الرافضه دارد. بقیه کتابا همگیش بر علیه کی؟ بر علیه اشاعره. ابن تیمیه یک کتاب دارد بر علیه شیعه، اون کتاب منهاج السنه. اما بقیه کتابش صدها کتاب دارد بر علیه کی؟ بر علیه اشاعره، تکفیر اشاعره، که اینا مشرکن. دیگر شما الان اصلا میشنوید که وهابی ها بقیه امویه را تکفیر بکنن؟ نمیشنوید. این اصلا این مسئله دفن شده در این 40 سال گذشته. چرا؟ چون اون جبهه‌ای که بین اینا داغ بود، این حماقت دولت ایران، حماقت آقای خامنه‌ای، حماقت آقای خمینی، اون جبهه را
اصلا اینا رو با هم برادر ساخت، همونطوری که یهود و عمریه را با هم برادر ساخت، صهیونیست و وهابی را با هم برادر ساخت، همونطور اشاعره و وهابی را بر علیه ما برادر ساخت، بر علیه ما برادر ساخت، متحد شدن بر علیه تکفیر شیعه. چرا؟ چون اینها ادعای امامت جهان اسلام را دارن دیگر. آقای خامنه ای، آقای خمینی، این که پوشیده نیست، امام جهان اسلام، ولی امر مسلمین جهان. خب اونا خر که نیستن که بیان که این امامت را تسلیم بکنن. اونا میگن ما چرا امام نباشیم؟ درسته؟ وقتی که کسی حاضره به خاطر قدرت رسول الله صلی الله علیه و سلم را به شهادت برسانه. خب شما میدونید عایشه، حفصه آمدن زهر دادن رسول خدا صلی الله علیه و سلم را به شهادت رساندن به خاطر اینکه پدرشان به حکومت برسه. کسی که حاضره که پدر رسول الله صلی الله علیه و سلم را به خاطر حکومت به شهادت برساند، کسانی که حاضر بودن سید الشهدا علیه السلام را با لب تشنه در کربلا شهید بکنن، اونا نمیاین که شیعه را به خاطر اینکه ایران در جهان اسلام مثلا جایگاهی پیدا نکند، حکومت ایران جایگاهی پیدا، مشروعیت پیدا نکند، تکفیر بکنن. واضح آشکار عزیزان من. قبل از من الان بحث من در وهابیت نظریه، یعنی حالا به گروه های جهادی من میرسم عزیزان من، که این جهاد بر علیه شیعه کجا شروع شد و اصلا مراجع ما چه موقفی داشتن در اینجا. مراجع ما موقفشون خواب، بیخبری، اصلا خبر ندارن دنیا چه خبره. حوزه های ما اصلا از این مطالبی که من برای شما میگم اینا اصلا اطلاع ندارن از این مطالب. متوجه هستید؟ ما وهابیت با مراجع دشمنه، وهابیت با همه شیعه دشمنه. اما این که وهابیت آیا واقعا مراجع را از بقیه شیعه دشمن‌تر میدارن، من قبول ندارم این حرف را. اصلا وهابیت، ببینید دوستان عزیز، وهابی ها انسان های زرنگ خیلی زیاد دارن. این شما فکر نکنید که اینا همشون خرن. انسان های باسواد، انسان های تحصیل کرده، انسان های محقق. درسته مذهب اینا باطله. میبینید هندوهای هندوستان مذهبشان باطله، هندوهای هندوستان مذهبشان باطله، بت پرست، میمون پرست هستن، اما انسان های باسواد و بافهم خیلی زیادی دارن که در عین حال که باسواده، بافهمه، استاد دانشگاه، میره پیش میمون سجده اشم میکنه. خب این از عجایب روزگار اینا عزیزان من. بله این روانشناسی، من روانشناس نیستم، اما این مطلب حقه که شما پیدا میکنید انسانی که ببینید خیلی زرنگه، خیلی دانشگاه رفته، اما در این حال میره پیش بت سجده میکنه. این چنین زیاده. وهابی ها هم این چنینن، انسان های محقق خیلی زیاد دارن اینا. و این خودش یک فاجعه است عزیزان من، که حوزه های ما بیخبر از دنیا، علمای ما بیخبر از دنیا، مراجع ما بیخبرن از دنیا، روحانیون ما بیخبرن از دنیا، روحانیون ما کتب مخالفین را مطالعه نمیکنن. اینا هنوز است در حوزه علمی ما چی تدریس میشد؟ شرح تجوید. خب شرح تجوید کتاب خوبیه، اما دیگر اون شبهاتی که خواجه نصیر در اونجا رحمه الله پاسخ داده، دیگر اون شبهات را امروز کسی مطرح نمیکند که شما شرح تجوید بیاید به درد شما بخورد. شرح تجوید اوکیه، شرح تجوید اوکی، یعنی بدکی نیست. شما کتاب الان وهابیت 40 سال قبل عزیزان من، وهابیت امروز خیلی فرق با زمین تا آسمان دارن. و او علتش چیه؟ علتش اینه که به خاطر حکومت ایران، این مسئله رو من بارها گفتم و شما انشاءالله تبارک و تعالی این مطلب را مطالعه بکنید و این مطلب خیلی تفصیل دارد و من خیلی مطلب برای اینها جمع آوری کردم، شواهد از کتاب‌های غربی ها، از خاطرات سیاستمداران بزرگ امریکا، از روزنامه‌های معتبر دنیا. این مطلب از واضحاته که ببینید عزیزان من که قبل از انقلاب ایران، یعنی من شیعه ستیزی منفعتی کسی نبود، یعنی کسی کاری با شیعه ستیزی نداشت که شما بیا شیعه را تکفیر بکنید. من درباره وهابی‌ها، علمای وهابی صحبت نمی‌کنم، درباره دولت مردان صحبت می‌کنم. یعنی امریکا به نفعش باشه که چیکار بکنه؟ بیا شیعیان را مثلا سرکوب بکنه، یک جریان تکفیری باشه، از اون پشتیبانی بکنه. این منفعتی نداشت. امریکا و دولت انگلیس اینها نه دوست شیعه هستن نه دشمن شیعه هستن، اینها فقط منافع خود را میبینن، چه چیزی به منفعت خودشانه این رو میبینن. اگر امروز منفعتشان این باشد که با شیعه خوب باشن، خوب میشن. اگر امروز منفعتشان این باشه که با شیعه بد باشن، با شیعه بد میشن. اگر امروز منفعتشان این باشه که با دشمن شیعه خوب باشن، با دشمن شیعه خوب میشن. متوجه هستید؟ وقتی که انقلاب ایران واقع شد و این حماقت های خمینی که ما مثلا انقلاب را صادر میکنیم، ما این ملک سعود باید برود، پادشاه کویت باید سقوط بکند، اینجا ما دولت اسلامی تشکیل، این خرگری ها. شما اگر اون سخنرانی های آقای خمینی در اول انقلاب گوش کنید، اون خرگری های را که از تهران، از رادیو تهران، از تلویزیون تهران پخش میکردن، همش خرگری،
تهدید کردن شرق و غرب سبب شد که وهابیت به عنوان یک سپر بر علیه شیعه، تکفیر شیعه به عنوان یک ابزار سیاسی هم به درد امریکا بخورد، هم به درد انگلیس بخورد، و از اون مهمتر به درد کی بخورد؟ به درد این سران منطقه. رئیس جمهور پاکستان جنرال ضیاء الحق، پادشاه عربستان سعودی ملک خالد، بعدش ملک فهد، و پادشاه امیر کویت، امارات و اردن و غیر اونها بخورد، و لذا سرمایه گذاری وسیع بر علیه تشیع صورت پذیر.